ای به رندان مکن ای زاهد پاکیزه سرشت، که گناه دگران بر تو نخواهند نوشت. من اگر نیکم و گر بد تو برو خود را باش، هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. همه کس طالب یارند، چه هوشیار و چه مست، همه جا خانه عشق است، چه مسجد چه کنشت. ناامیدم مکن از سابقه لطف ازل، تو پس پرده چه دانی که خوب است و که زشت. نه من از پرده تقوا به در افتادم و بس، پدرم نیز بهشت ابد از دست بهشت. حافظا روز اجل گر به کف آری جامی، یک سر از کوی خرابات برندت به بهشت.